سلام بچه ها، بیایید یک پروژه جدید بگیریم. اندروید سیتی رو باز میکنیم. ببخشید، اینجا نیو پروژکت میگیرم، امپتی اکتیویتی رو انتخاب میکنم. اینجا نامش میمونم all in one. علی نخوانین. خواه باز جاوا رو انتخاب میکنیم. اینجا لوکیشنش صحیح است. کیت کت 4.4 انتخاب کرده من. مینیمم استیکر شما میتونین هر کدام که شما ساپورت کنین انتخاب کنین. فینیش کردم، اما از این با پایین ای ساپورت نمیکنه. متوجه باشین پایین ترین استیکی هست که حداقل باید اپلیکیشن تان ساپورت بتونه بکنه. در حال بیلدینگ هستن، لودینگ هستن. بچه ها متوجه باشین این درس مهم هسته. ما این پروژه بعد از این ما برای خیلی از درس ها فقط از همین پروژه قصد دارم بالای از طریق این پروژه براتون کار کنم. یعنی خیلی از ویو ها را فقط داخل همین کار میکنیم. حالا بخش دیزاین میرم. اولین کاری که میکنم میخوایم ایره کانورت کنم به لینیر لیاوت و ایره هم رخصت میدیم که بره تکست ویو. حالا اورینتیشن از ایره میگیرم ورتیکل تا به شکل عمودی بگیره، ویو های ما رو ترتیب کنه. اینجا یک دانه بطن میگیرم، 2 دانه، 3 دانه. خب باز اضافه میکنیم نظر به ذرات. اولین بطنی که میخوایم نامش بانم اولینش نامش میمانم بطن. فقط اوپن اکتیویتی میمانم تا شما را نشان بدم که چه قسم اکتیویتی های دیگر را اوپن کنیم. داخل از یک دانه میتود هم کال میکنیم. میتود آن کلیک اوپن اکتیویتی میمانم نام میتوده. alt plus enter create. خب این create شد. حالا یک دانه اکتیویتی ایجاد میکنیم. بخش پروژکت پنل میرم، بالای اپ کلیک میکنم، رایت کلیک نیو، اینجا اکتیویتی. متوجه باشین بیسیک اکتیویتی رو فعلا نگیرین، باز کار میکنیم اون را. اگر من فعلا بگیرم هم شاید کار نده چون اینترنت ندارم. شب اینترنت نیست. ساعت امپتی اکتیویتی بگیرید. شب 1 بجه است فعلا. خب اکتیویتی نیم نامش میمونم second activity generate a layout file. بله این نام layout فایل ما است. این زبان برنامه نویسی ما جاوا است. دیگه چیزایی که دست نزنین. این لانچر اکتیویتی است. اگر در صورت از اینکه شما تصمیم داشته باشین این لانچر اکتیویتی میتونه باشه وقتی رن شدن اپلیکیشن دان. اولین اکتیویتی میتواند اینمی باشه که رن شده براتون دیسپلی بده. فینیش میکنم. در 1 ثانیه شد، کانفیگر شد. تشکر اندروید استودیو که این سرعتت قبلای رقم نبود. خب حالا ای فعال شد. من داخل از یک دانه ویو هم ایجاد کنم. بگویم که سایز از زیر این تکست از زیر میگم welcome friends. yes. از اینجا من یک دفعه چیز کنم، سرچ کنم تکست سایز کجاست. تکست سایز چند اسپی باشه؟ CSP. بله چقدر آسان است نی گرافیکی هم کار کردن. من خودم زیاد گرافیک کار نکردیم، بلد نیستم زیاد. خب ایره انتخاب میکنم، باز انفر کانسترینس میکنم تا ایره رو برطرف شود.
حالا میایم سر اصل اکتیویتی ما. این سکند اکتیویتی رو ما کلوز میکنم، فعلا کار نداریم. داخل اوپن اکتیویتی میایم اینجا میگم از اینتنت ها به خاطر استارت کردن اکتیویتی و از سرویسز استفاده می شود. بازم خیلی بالای از این بحث میکنیم. این یک بخش بسیار مهم برنامه نویسی اندروید هست. اینتنت نامش میمونم intent new intent this comma این دو پارامتر میتیم به intent new باز میگیم که second activity dot class واسه میکنن. متوجه باشین دوستان، ای باید this باشه. this به این معناست که اینمی اکتیویتی، از اینمی اکتیویتی ما را با second activity چکو روان کو. خب حالا میگم start activities نباشه، متوجه باشین. داخل از این intent را قرار میدم. اینمی object، intent خودش هم از نوع object هست. باز بالای از این کار میکنیم. ما رن میکنم اپلیکیشن را. اپلیکیشن موفقانه رن شد. من بالای اوپن اکتیویتی کلیک میکنم. Welcome friends، خوش آمدید دوستا، خوش باشین. خب بچه یه کار داد. اینتنت، از طریق اینتنت ما اکتیویتی جدید اوپن کردیم، باز کردیم و بعد از این ویو ها را به خاطر هر ویو یک دانه اکتیویتی ایجاد میکنیم و هر کدامش علاوه داره کار میکنیم. دوستان فقط موفق باشین، ما رو سبسکرایب کنید، حمایت کنید و ویدیوهای ما را هم شیر کنید. کلگی یاد بگیرن، کلگی برنامه نویس شوین بچه ها. خوش، خدا نگهدار.